مادران باشد بیش به یادم میرسی آچه دلوم صد پاره میگردد خماری خانت گیرم بره هواره میگردم رسم بر نزدیکی خانت میخوامایی به پیشوازم نمیخواهم در آمان جان که تونستی در آن خانه بخوابم میبینم چرا شکایت میکنم دایی کجا رفتی زی نزدی ما نمیایی دیگه چه تو بودی در کشای من تو بودی غم براری من زی روی بالینی بمار زی درد جگر سخته بسن آزو حواساته تو بردی زری خواباچه تکی از این دنیا راحت ندیدی منم بیزار از این دنیا عزیزم قدری آچه تو میدانه که مثل من از آچه تان نمانه عزیزم قدری پدرتان بدانه که مثل من از پدرتان نمانه در بدن گر میخود پروردم بودی آچه جان آچه جان از جیگر نر میخودت مکادم بودی آچه جان آچه جان استخوان شکستی تو زایادم بودی آچه جان آچه جان من لولکی کودکی پیچاندم بودی آچه جان آچه جان در گهواره نازک خواباندم بودی آچه جان آچه جان اللهی به ناز گفته و خواباندم بودی آچه جان آچه جان ای کاش که نمیشدم ای آچه جدا یک دولت یاد شد ری بر شاه گلا آچه میگوی بندی دیدم لرزه آچه بر روی جهان میارزه ای آچه جان تمام شب دار بودی در حسرت فرزندات چشمی چار بودی آه که میکشی درون میسوختی جانی تخمه قبر در دلمه ای پرتمی نور چرا که پرتافتی مرا رفتی سفر دور و دراز پیشی خدا با هر حرفی قرآن دعا گویتی منزلت مبارک پناه بر خدا قرآن و همراه شفاعت گرود مصطفی مادر بناز بخواب منزل مبارکت مادر بناز بخواب منزل مبارکت سی پاره قرآن بچه همراه ای مادر منزل مبارکت منزل مبارکت رفته سفری دور و دراز پیش خدا ای مادر منزل مبارکت منزل مبارکت هم طاعت عبادتات
روشنایی گل تو شد ای مادر منزل مبارکت منزل مبارکت خیر نعمت زیادی دولت عمر برکت تنی صحت آبادی همین مکان خدا جان خانه هایی به فیض بخاطیش همه وقت در درشت توی تماشا کنه فرزندای رختوری هم در کجایی باشند ساق سلامت باشند اونشان دراز کنه بخشان خوش کنه در غریبی های مردم همه وقت سربلند باشند با چهره خندان با دهه خندان به پیش یار و رفیقان پدر و مادران یار و دوستان به سر بلند بیایم امین من میدونم دیگه بسر نقش خیلی